حرفی است که عده‌ای برای منحرف کردن مردم از ادیان میگویند که ادیان را قدرتمندها مثل فرعون و امثال اینها درست کردند تا اینکه مردم را خواب کنند و آنها را بچاپند. در تمام ادوار مؤمنین عبارت از این طبقه مقابل مستکبرین بودند که آنها دارای قدرت‌های فوق‌العاده بودند. زمان حضرت موسی مؤمنین عبارت از یک دسته بودند در مقابل فرعون و قدرت‌های فرعونی، و در آیه می‌فرماید که از خودشان، از خود مؤمنین، یعنی از این طبقه پایین، به اصطلاح خداوند منت بر آنها گذاشته که از این همین طبقه مؤمنها که مؤمنها در همه عصرها عبارت از همین طبقه پایین تر بودند مقابل مستکبرین که طبقات بالا بودند. واقعی تاریخی است که قرآن می فرماید و در مقابل چشم و گوش همه مردم که در آن عصر بودند و دیدند که چه بوده قصه. اگر چنان که پیغمبر دستاوردان مستکبرین بود و از آن طایفه بود، در مقابلش مردم می ایستادند که نه، قرآن در اینجا خلاف واقع گفته است از همین طبقه. به حسب تاریخ هم همینطور بوده است که حضرت موسی یک شبانی بوده است و سالها برای حضرت شعیب شبانی می کرده است و همین شبان را چون لیاقت داشته خداوند مبعوثش کرده است و در اسلام هم پیغمبر اسلام از قریش بوده. لکن قریش آن ثروتمندهایشان و آن مستکبرینشان یک دسته بودند و این طایفه پایین تر که خود حضرت می فرمایند من هم شبانی کردم، یک موجودی بوده است که از طایفه فقیر بوده است، که اینها خود حضرت و عموهایش اینها فقیر بودند. و لحاظا در یک وقتی حضرت فرمود که ابو طالب نمیتواند بچه‌اش را حفظ کند، ما برداریم هر کدام قسمت کنیم. این برای این بوده است که مال نداشتند و این طایفه پایین را همیشه اینطور بوده که پیغمبرها این مردم مستضعف را، این طایفه ای را که مستکبرین آنها را ضعیف می‌شمردند و می‌دیدند که شما چیزی نیستید در مقابل ماها، از همینها خداوند یکی را انتخاب می‌فرمود روی لیاقت ذاتی که داشت و او را در مقابل مستکبرین قرار می‌داد. درست عکس آن تبلیغات سویی که می‌شود و می‌خواهند مردم را از ادیان منحرف کنند. درست عکس آن، اینها می‌گویند که پیغمبرها را مستکبرین درست کردند برای اینکه مردم پایین را، کارگر را، صنعتگر را، زارع را، اینها را با موعظه و اینها خواب کنند و اغفال کنند، وعده بدهند با آن بزرگترها بچاپند مردم را و اینها هم حرفی نزنند برای این وعده ها. و حال آنکه به حسب تاریخ، تاریخ اسلام که هم نزدیک است به ما، تاریخ دیگر که هم منقول است، که از این طایفه تجهیز می کردند انبیا مستضعفین را در مقابل مستکبرین، نه مستکبرین اینها را درست می کردند که مستضعفین را خواب کنند، اینها مستضعفین را بیدار می کردند که بر ضد مستکبرین قیام کنند. قیام های انبیا همیشه این طوری بوده که یکی از بین خود اینها، از بین خود این مؤمنین که طبقه پایین بودند، از خود همین مردم پایین یکی انتخاب می شد برای اینکه تبلیغ کند، و یکی از کارهایش هم این بود که همین جمعیت مستضعف مقابل مستکبر را تجهیز می کرد با تبلیغاتی که می کرد، مهیا می کرد، تجهیز می کرد بر زندانها، بر ضد مستکبرین. مستکبرین اینها را برای منافع خودشان درست نمی کردند، این مستضعفین بودند که از میان آنها یکی پا می شد و خداوند او را انتخاب می کرد و بر ضد مستکبرین قیام می کردند. موسی بر ضد فرعون و رسول اکرم بر ضد قریشی که آن وقت همه چیز دستشان بود، و در آیه این معنا را می فرماید و این به مرعی و منظر مردم بوده است که مطلبی را نمی شده است که خلافش بگوید
نعوذ بالله. فعالیت کردید، این که مثلا یک برنامه دینی رو تو رسانه داشته باشید برای ناشنوه‌ها؟ نه متاسفانه نشده. نشده متاسفانه. خب من فکر می‌کنم اینم از همون نیاز هاست. نیاز همونایی که هر وقت برای عذاب بگیریم. من آخه دیدم بعضی وقتا مثلا اخبار ناشنوایان می‌گذارن. خب اخبار من نمی‌خوام بگم حالا چی، ولی واقعا خیلی نیاز نیست. چقدر نیازه که مثلا یک ناشنوا از بعضی از اخبار اطلاع داشته باشه، اما اینکه یک برنامه دینی براش گذاشته بشه که احکامش رو، مسائل دینش رو، اگر یه وقتی شرایط مهیا بشه شما آمادگی دارید برای این کار؟ مسلماً. گفته که مثلا در بایبل در این موضوع چه چیزی گفته شده و وجه اشتراکش یا افتراقش چیست. این برای ما به عنوان در واقع مسلمان از جهت اینکه بدانیم قرآن در چه گفتمانی با اهل کتاب وارد شده بسیار جالبه، چون باید توجه داشته باشیم بخشی از مطالبی که قرآن در مورد مثلا حضرت مسیح علیه السلام اشاره میکنه بهش در بایبل نیومده. مطالب خوبی هم هستا، معجزات آن پیامبر عظیم الشأن، اما در بایبل نیومده و در واقع ایشون آقای رینولز در این مجموعه به اینها پرداخته به اون منابعی که فراتر از بایبل، یعنی منابع عهدینی که فراتر از بایبل هستش، فراتر از کتاب مقدس رسمی مسیحیان هست و در اون منابع احیاناً به این موضوع اشاره شده، اشاره کرده، توسعه داده در حقیقت در سرمایه مسیحی و یهودی و اونجاها هم جستجو کرده که بنا یا گواهی یا شاهدی یا وصل تطبیقی هست. بله، یعنی مثلا در کنار در واقع تورات یا عهد قدیم تلمود رو هم دیده، در کنار فقط و اینا حالا چیزای رسمی شناخته شده است، یعنی خیلی آشنا، ما باهاش آشنا هستیم، اما منابع فراتری وجود داره که خیلی گسترده است. مثلا همین داستان حضرت عیسی علیه السلام که در آیات مختلف قرآنی بهش اشاره شده، دو تا بخش از مثلا حالا من به اشاره فقط اشاره کنم که به اصطلاح بخوایم ازش خوانندگان هم استفاده ای بکنن، مسئله سخن گفتن حضرت عیسی در گهواره در بایبل نیومده، اما در یک انجیل در واقع غیر رسمی، انجیل طفولیت در واقع متا، این بهش اشاره شده. یا در خصوص اینکه حضرت مسیح، حضرت عیسی علیه السلام در همون کودکی یک پرندگانی رو از گل در واقع شکل میدادن و بعد در آیات قرآنی هم میبینیم که در آیات قرآنی هست، این هم باز در کتاب مقدس نیست، ولی در بایبل نیست، در اناجیل اونها غیر رسمی هست، یعنی در اناجیل باز انجیل جیمز یا همچنین انجیل تو انجیل کودکی، ببخشید انجیل کودکی توماس، این در واقع یا انجیل طفولیت توماس، این در واقع وجود داره و اینها و آیه رینولدز از این منابع رو همه رو تجمیع کرده با توجه به پژوهش‌های خیلی متعددی که پیش از اون انجام شده بوده، اینها رو تجمیع کرده و از 85 منبع فراتر از بایبل استفاده کرده و نشون داده که اون بحث قرآنی به چه در واقع منبعی داره اشاره میکنه. اینها چشم اندازهای تازه است که در مطالعات تطبیقی میتونیم بهش توجه داشته باشیم. بسیار ممنونم خانم دکتر نفیسی. اکثر کسایی که شما اینجا میبینید بیش از 85 درصدشون غیر مسلمانن. صدای سینه زنی میشنوید، میبینید نذر و نیاز آوردن. چرا؟ اینها امام حسین رو فقط میشناسن، حتی اسلام رو هم نمیشناسن، شاید خیلی هاشون اسم پیامبر هم نشنیدن، اما چون اینجا به اسم امام حسینه 200 کیلومتر پای پیاده
تا این قلعه میان که نذرشون رو برای امام حسین ادا کنن. هر کسی رو که شما پا به رهنه میبینید یعنی سال گذشته نذرش ادا شده و الان اومده برای شکرگزاری. واقعا شما اینجا صحنه های عجیبی رو میبینید از بیمارانی که پارسال بیماری لاعلاج داشتن و امسال شفا پیدا کردن فقط به اسم امام حسین. السلام علیک یا ابا عبدالله. میگه آجا ما قرصشو خوردیم، خب خدا هم قیامت آمپولشو تو هم بیخ فرو میکنه. هر که اینجا قرص نماز رو بخوره نماز نخونه خدا این بلا رو سرش میاد. اون که بس بود.